اندرونهای توانا، قلبی از نسل سرود، نسل شور و شورش، پشت آن تله خاک با هزاران امید نعره فرهاد را فریاد کشید. سینه چون گستره دشت زمان، کوبشی مهنتبار، تپشی چون غمبار، واپسین پژواکی با پیامی ساده گل و گلچن را رنگین کرد. گیاهان دمن سر برون آوردند تا که گلهای نچندان با تراوت را در بهاری سنگین به نمناکی یک شبنم پاک به آغوش کشند و زمان صاعقه نوزایی هم همه میکده ها با تب و وهم خیال به فرودی ناساز سرازیر شدند. سهم دنیا ز جهان از شادی کاستی خامی بود، درد و غم جلبکی شد سیرا. در پذیرای نور بازی پدیده ها کمرنگ بود و چه ها شد که به گویش نتواند. اندرونهای توانا اما با نگاهی دلپذیر از عشق سخنها گفتند. در کنار انسان در فضایی بسته، با دلی پیراسته اما شکسته، با تن و اندام خسته رهایی را سرودند و با کوشش خیش به پنداره یک پندار نیک، با شکیبایی راز دلنشین بارقه ای آذرخشی سوزان سازه ها شالودند. عاشقان دیده دل تابیدند و سپس مردمک چشمانشان آینه شد. آینه ها شفاف شد، چهره ها بر چهره ها روانه شد. عشق بی پایان انسان چیده شد. ذره ها و موج ها چون نور عشق ساقی مستانه شد. ورقهای زبان بر لب و آتش لب ترانه شد. روزگاران می گذشت بیراوی از پس پرده عشق به فرخندگی روزنه های سوسو. گذر عمر زمان بر من و یارانم زندگی باران شد. کوبش قلب من از زندان تن آلایش اندیشه شد و از درونم هیجانی زاده شد و از لبانم بوسه ها چون غنچه شد. همینک اما تکیه بر حضور رازآلودگان، ساقی میکده عشق و زمان خواهم شد. بوسه های عشق را در فراگاه ز پیوندی خوش، قلب پژمرده این نسلم را تپشی آهنگین خواهم ساخت و در منظومه خیش رقص پا خواهم کرد. واژه ها را به مفاهیم عمیق عریان خواهم ساخت و از مرگ افسانه ها خواهم خواند. زندگی را با سوز عشق خواهم نوشت و صدایم را با صدای امروز نبودگان در چکاد قله ها فریاد خواهم کرد. نگاهم را با نگاهشان آغشته خواهم کرد و انسان را، عشق را دوباره معنا خواهم کرد.